سلام خدمت همراهان عزیز، با وبینار دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. امروز هفتمین جلسه از مجموعه وبینارهای کارگاه زنده معامله‌گری رو در خدمتتون خواهم بود. قبل ما در بحث استراتژیمون بخشای تحلیل و آماده سازی و بعد بحث دریافت سیگنال رو با هم در بازار دیدیم. این دو بخش رو امروز برنامه‌ای که دارم اینه که در رابطه با بحث همبستگی و درباره مدیریت سرمایه براتون بیشتر صحبت بکنم. این دو بخش رو خیلی هم دوستان سوال داشتن راجع به این دو بخش همبستگی و مدیریت سرمایه، یعنی یک مواردی بوده در ذهنشون که حالا از طریق آموزش هایی که تا حالا دیدن یا حتی ویدیوهای آموزشی که خود من گذاشتم شاید یه سری حفره ها باشه در ذهن خیلی از دوستان باشه که بخوایم امروز این حفره ها رو تو بازار پر بکنیم، ببینیم که این دو مطلب رو به چه شکل میتونیم که حفره‌هایی که برامون ایجاد شده رو پر بکنیم. اول از همه بحث همبستگی بین نمادهاست که خیلی از دوستان سوال داشتن که این رو از کجا میتونن دقیقاً ببینن. وبسایت های مختلفی هست برای بحث همبستگی و نحوه کار باشون هم بسیار ساده است، ولی خیلی این موضوع کاربردیه توی بحث مدیریت سرمایه. اولا، ثانیاً بعد خواهیم دید که در ترکیب جفت ارزها چه اهمیت بالایی داره و میتونه که سوددهی ما رو احتمالش رو افزایش بده. اول اینکه پیشنهاد میکنم حتما ویدیوهای همبستگی رو که من گذاشتم، یه ویدیو و یه جزوه داخل کابین وینزور، اونجا حتما مشاهده بکنید. سعی میکنم که بحثا خیلی تکراری نباشه، اونها رو شما مشاهده بکنید. اینجا میخوایم که یه مقداری بیشتر راجع به کاربرد اینها صحبت. خب یکی از وبسایت هایی که بخش همبستگی رو داره وبسایت myfixbook.com هست که کورلیشن رو اونجا نشون میده، میتونید ازش استفاده بکنید. و بعد یک ابزار خیلی خوب برای فیلتر کردن داره، دو بخش داره فیلترش، که اینجا میتونید که مقدار همبستگی رو تنظیم بکنید که براتون هایلایت بکنه. چون اگر که حالا به جزوه همبستگی که من براتون گذاشتم و درس دادم مراجعه کنید، ما اونجا توضیح دادم براتون که در صورتی که دو تا جفت ارز با هم بالای 8 یا هم 80% یا منفی 80% یا هم 8 با هم همبستگی داشته باشن، در مدیریت سرمایه خیلی مهمه که ما این نکته رو توجه بکنیم بهش و این دو رو تقریبا با هم همبسته بدونیم. و اگر که میخوایم سیگنال دریافت بکنیم و بعد بیایم مدیریتش بکنیم در بحث همبستگی، این دو رو در یک ظرف قرار بدیم و میزان مدیریت سرمایه‌مون رو بر اساس این همبستگی بین این دو تقسیم بکنیم. حالا مثالش الان با هم خواهیم دید. پس این رو ما نیاز داریم برای بحث مدیریت سرمایه، خیلی هم موضوع مهمیه. حالا تو مثال خواهیم دید. فرض بکنیم اول که من چجوری اینو آوردم، این رو که آوردم توی این پیج، بعد رفتم توی این حالت فیلتری که اینجا قرار داده. شما میتونید تایم فریمتون رو انتخاب بکنید بسته به اینکه الان مثلا ما داریم تایم فریم H1 مثلا داریم دنبال سیگنال هستیم توی این استراتژی، میتونید بذاریمش رو حالت 1 ساعته، اگر رو 30 دقیقه هستی رو 30 دقیقه. و اینجا یه فیلتر مهمتر داره و اونم این که به شما میگه که چند درصد اینها با هم بسته باشن. خب قاعدتا منفی 80% و 80% هر دو تقریبا یه معنا میدن. 80% یعنی در یک جهت کاملا 80% حرکاتشون قرار داره و منفی 80% یعنی کاملا در دو جهتی که مخالف هم هست به نوعی قرار داره. پس به نوعی این منفی 80 هم همبستگی رو ایجاد میکنه. پس ما میخوایم بین 80 تا منفی 80 رو ببینیم که به چه شکل هست. حالا میتونید 75 هم بذارید و عدد 75 هم قابل قبوله و براتون هایلایت میکنه که کدوم یک از اینها با هم بالای 80% همبستگی دارن، یعنی تقریبا حرکاتشون در تایم فریم H1 یا همون 1 ساعته خیلی به هم شبیه. یعنی اگر که دو تا پوزیشن داشته باشید تو H1، مثلا از نماد فرض بکنید یورو JPY و یورو CHF، احتمال بالای 85%، 84%، 85% اینا دارن مثل هم حرکت میکنن. و تو مدیریت سرمایه اگر که مثلا 3% شما یورو CHF بگیرید، 3% هم یورو JPY بگیرید از بحث سرمایه‌تون، یعنی اینکه 6% رو دارید ریسک میکنید.
و از اون حد ریسک قابل قبولی که حالا در ادامه تو مدیریت سرمایه میگم زده بالاتر. یا مثلا اینجا رو ببینید، فرضاً میگه که GBP/USD با AUD/USD یا آزی با هم 94.1% توی H1 همبستگی دارن. یعنی تقریبا شما اگر که 2 تا معامله تو هر کدوم گرفته باشید توی H1 انگار که از یکی دارید معامله میگیرید و انتظاری که میشه داشت تقریبا یکسانه و این موضوع رو باید حتما تو مدیریت سرمایه‌تون در نظر بگیرید و اگه نکنید این کارو ضربه‌های خیلی بدی به سرمایه‌تون میخوره. حتی من دیدم گاهن افراد مثلا 3-4 تا نماد همبسته رو با هم دارن و برای هر کدومشون 3% ریسک گرفتن، بعد یه مرتبه با یه تغییری که تو بازار برخلاف جهت تحلیلشون اتفاق میفته هر 3-4 تا نماد میره تو ضرر و 12% مثلا ضرر میکنن و این 12% رو حالا بعد در ادامه خواهیم دید که برگشتش بسیار بسیار مشکل میکنه کارو. خب تو همین جایی که میایین درصدا رو مشخص میکنید یه علامت 3 نقطه هم اینجا داره که اگه اون رو بزنید میتونید که انتخاب کنید کدوم جفت ارزها رو نسبت به کدوم جفت ارزها به شما نشون بده. مثلا خب میتونید عضو هم بشید که براتون هر دفعه که صفحتون رو باز میکنید اینها دیگه به هم نخوره، ساین این کنید و براتون نشون بده که کدوم جفت ارز به کدوم جفت ارز چه شرایطی رو ایجاد میکنه. این موضوع خیلی مهمه و شاید بگید خب همبستگی رو میتونم سریع با همون USD هست این ورش یورو هست من در نظر میگیرم، ولی اینطور نیست. خیلی وقتا هست که شما دو طرف یورو دارید ولی اونقدر همبستگی بینشون اتفاق نمیفته. مثلا فرض بکنید که الان یورو CAD رو ما داریم اینجا و یورو AUD رو هم داریم، در حال حاضر همبستگیشون بسیار بسیار کمه و 2 تا چیز جدا هست میتونید در نظرش به عنوان 2 تا نماد جداگانه در نظرش بگیرید و ازش استفاده بکنید. پس این نکته رو بهش توجه داشته باشید و این اعداد دائم عوض میشه. یعنی مثلا شما ممکنه فردا بیاد ببینید و اعداد دیگه ای باشه اینجا، به خاطر اینکه بسته به شرایط ممکنه مثلا بازار دست GBP هست یا بازار دست USD هست یا یورو هست، بسته به شرایط این عدد کورلیشن یا همبستگی تغییر میکنه و شما باید بر اساس همون شرایط اون روزتون تصمیم گیری بکنید که چه حدی از مدیریت سرمایه رو باید قائل بشید. یه وقتی از این همبستگی خیلی پایینه میتونید که هر کدوم به عنوان 2 تا ابزار جدا یا 2 تا نماد جدا در نظر بگیرید و ازش استفاده کنید، ولی بهترین کار اینه که همواره یه نظری به این صفحه بندازید. اگر 2-3 نماد رو دارید معامله میکنید یه نظری به این صفحه بندازید و ببینید که شرایط همبستگی اون 2-3 نماد چی هست. یه وبسایت دیگه به نام matf.net هم هست، taf.net هم هست که از اون هم میتونید جدول همبستگی رو ببینید و بر اساس تایم فریم های مختلف استفاده بکنید که من دیگه وقت وبینار رو نمیگیرم و این مثالا رو من چون توی ویدئوی همبستگی مثالای روی این وبسایت ها رو نشونتون نداده بودم گفتم که اینجا خیلی کاربردیه که بهتون نشون بدم. اما همبستگی به این داستان بسنده نمیکنه، بلکه یه موارد دیگه ای رو هم توی بحث همبستگی ما باید در نظر بگیریم. پس این موضوع همبستگی که خیلی مهم بود همواره باید در نظر داشته باشیم که این 2 تا ماجرا رو باید در نظر بگیریم. ماجرای دوم تو بحث همبستگی وقتی هست که 2 تا نمادی که ما فکر میکردیم قاعدتا باید همبسته باشن، یعنی یه عضو مشترک دارن و ما فکر میکنیم شاید همبسته باشن، کاملا برخلاف تصور ما حرکت میکنن. مثلا فرض کنید که یورو USD رو ما داریم میبینیم تو بازار، میبینیم سعودیه و بعد GBP USD رو هم میبینیم که حالت نزولی داره. در اینجا ما متوجه میشیم که احتمالاً نقش USD یا دلار آمریکا نیست که تعیین کننده این شرایطه، چون اگر که نقش دلار آمریکا بود که تعیین کننده بود قاعدتاً باید هر دو اینا هم جهت بودن. یعنی اگه دلار داشت ضعیف میشد توی هر دو اینا باید هر دو اینا سعودی می بودن، یا اگر دلار داشت قوی میشد باید هر دوی اینها
نزولی می بودن و این نشون میده که پس یورو داره نسبت به دلار قدرت میگیره و پوند داره نسبت به دلار ضعیفتر میشه. این به شما نشون میده که اگر این دو رو بذارید کنار و برید سراغ نماد یورو به پوند، شانس بیشتری دارید برای اینکه تحلیلتون درست از آب در بیاد، چون با این کار انگار که هر دو اینا رو پوشش دادید و هر کدوم از این دوتا اتفاق هم که ادامه پیدا بکنه احتمال سود شما در معامله بیشتر میشه. حالا بریم با هم یه نمونه از بازار ببینیم، همین مثال رو با هم اصلا ببینیم که به چه شکل هست. الان مثلا در حال حاضر اتفاقی که داره میفته اگه دقت بکنیم اینه که به خصوص توی تایم فریم های پایین تر، توی مثلا اینجا H1 که بیام میبینید که یورو یه حالت رنجی پیدا کرده و اون صعودش خیلی صعود قدرتمندی نیست، بیشتر در شرایط رنج هست قیمت. و همین اگر من برم توی حالت پوند میبینید که خیلی، اگه برم توی H1 پوند نگاه بکنم که من نظر ما هست، میبینید که روند داره و حرکتش جدیتر داره به صورت صعودی ادامه پیدا میکنه. به نوعی ما یه رنجی توی یورو به دلار داریم ولی یک صعودی توی جی پی به دلار داریم. این نشون میده که اگر من برم سراغ یورو به جی بی پی احتمالا حرکت نزولی قدرتمندتری رو شاهد باشم. خب میرم سراغ یورو به جی بی پی در تایم فریم H1 و همینطور که ملاحظه میکنید ما اینجا یه حرکت نزولی داریم و میتونه برای ما احتمال بالاتری رو ایجاد بکنه برای نزول، علل خصوص که هر دو اینا، این رسیده به مقاومتی و این رسیده به حمایتی و اگه این حمایت به سمت پایین شکسته بشه میتونه یک سیگنال نزولی قدرتمند رو به شما بده، یعنی سیگنال فروش قدرتمند رو به شما بده اگر که این حمایت به سمت پایین بیاد و این مهد حمایتی که اینجا هست، مهد عرضه و تقاضایی که دارید شما اینجا میبینید، این اگه به سمت پایین بتونه شکسته بشه با اعتبار میتونه یک موقعیت خیلی خوب سل رو برای شما ایجاد بکنه و این رو شما از طریق همبستگی که ایجاد نشده بود بین یورو به دلار و جی بی پی به دلار متوجه شدید. پس وقتی که همبستگی داریم اونا تو مدیریت سرمایه هم لحاظ میکنیم. وقتی همبستگی نداریم بین دوتا نمادی که انتظار داشتیم همبستگی داشته باشن، میتونیم اینها رو ترکیب بکنیم و با ترکیب درست ریسک معاملات خودمون رو کاهش بدیم. این یکی از تکنیکایی است که توی هر دو حالت به شما کمک میکنه و من فکر میکنم که باید برای تمام معاملاتی که دارید ترکیب چند تا معامله در طول روز باز میکنید این دوتا موضوع رو در نظر بگیرید که میزان ریسک کارتون بیاد پایین. یه وقتی هست که ما فقط نگاهمون به سیگنال گرفتنه و فکر میکنیم همه چیز توی تحلیل خود اون نمودار و دریافت سیگنالش هست. باید ولی فراتر از این نگاه کرد. تکنیکای شبیه این هست که به شما کمک میکنه که احتمال موفقیت و وین ریتتون بره بالا، یک. دو اینکه کاهش بده اون درصد ریسکتون رو و باعث بشه که بتونید برگردید به سمت شرایط بردتون. اینو حتما در نظر داشته باشید. خب این دوتا موضوع راجع به همبستگی رو باید میگفتم. ویدئوی همبستگی رو داخل کابین حتما ببینید، اونجا یه فکر کنم 40-45 دقیقه راجع به کلیت بحث همبستگی و مطالب دیگه‌ای که الان اینجا گفته نشد صحبت شده. اما بحث مدیریت سرمایه، روی مدیریت سرمایه هم خیلی از دوستان سوال داشتن. با توجه به اینکه من باز 2 تا ویدئوی مدیریت سرمایه دارم و گذاشتم هم تو کابین و جای دیگه در اختیارتون هست و میتونید استفاده کنید، با این حال یک سری سوالاتی داشتن در رابطه با مدیریت سرمایه که امروز من سعی میکنم که این سوالات رو هم پوشش بدم و جواب سوالتون رو در این زمینه بدم که کاربردی هم هست این سوالات. اول یه نگاهی بندازیم بعد میرسیم به اون سوالات. یه نگاهی به مبحث مدیریت سرمایه بکنیم. قبل از اینکه برم سراغ اون سوالات، این چیزی که الان توضیح دادم براتون و گفتم که اگر مثلا شخصی 10-12% ضرر بکنه خیلی کارش سخت میشه برای اینکه برگرده به همون جایی که بود. حالا اینجا تو این جدول ما با هم موضوع رو خواهیم دید که چرا این اتفاق میفته.
و چرا در یه بازی نابرابری شخص قرار میگیره. ببینید وقتی که شما یه ضرر 25% به حسابتون وارد میشه و مبلغ حسابتون 25% کاهش پیدا میکنه، طبق اصول ریاضی باید 33.3% شما سود بکنید تا تازه برگردید به نقطه اولیه‌ای که بودید. اینا رو توی درس مدیریت سرمایه توضیحاتشو دادم. و نکته‌ای که هست اینه که همیشه این استرس رو دارید که شما وقتی که ضرر میکنید برای سود کردن باید خیلی بهتر عمل بکنید تا برسید تازه به نقطه یر به یر و تازه به نوعی به اون حس آرامش برسید. هنوزم تازه سود نکردید. یعنی شما یه ضرری کردید، مثلا 50% اگه کسی ضرر کرده باشه روی اصل پولش، باید حالا 100% سود بکنه، یعنی پولش رو 2 برابر کنه، تازه میرسه به اون نقطه اولیه‌ای که بود. و این خودش بار روانی خیلی شدیدی ایجاد میکنه. اون هم وقتی که شخص میگه خب منی که قابلیتم این بود که 50% ضرر زدم به حسابم، حالا چطوری 100% تازه سود کنم و بعد تازه وقتی این 100% سود میکنم برمیگردم به نقطه ورودم، همون مقدار سرمایه‌ای که تازه داشتم، هنوز هیچ سودی نبردم. اینها هست که بار روانی شدیدی برای فرد ایجاد میکنه و اوورترید میکنه شخص. و واقعیت هم سوال منطقیه، شخصی که قابلیت اینو داشته که 50% به حسابش ضرر بزنه، خیلی سخت میتونه حالا 2 برابر کنه حسابشو تا تازه برگرده سر جایی که بود، همون نقطه ورودش. خیلی کار سختی میشه. حتی برای اعدادی مثل 10% هم همین حالت رو داره. یعنی اینکه با اینکه میگید خب این 10% اون 11.1%، ولی با این حال شما اگر که فرضاً در شرایط برابر 2 تا معامله باز بکنید، یکی سود یکی اولی ضرر بکنید، دومی رو به همون میزان سود بکنید، بازم ولی به همون میزان درصد منظورمه، باز نمیگردید سر نقطه اول و این در دراز مدت یه بار روانی برای شما ایجاد میکنه. اما وقتی میبینید که از حدود 2% یا 1% برای هر معامله تقریبا این 2 تا عدد با هم یکسانه، این باعث میشه که شانس شما برای اینکه با 1 ضرر 2 ضرر بعد برگردید به نقطه اول خیلی زیاد بشه. حالا حساب کنید شما 3 تا ضرر 10% پشت هم بدید، میشه 30%. برگشتش به نقطه اول تقریبا باید شما 35-6% سود کنید تا برگردید به نقطه اول و خیلی کار رو سخت میکنه و بار روانی بزرگی برای شما ایجاد میکنه. این نکته‌ای که تو اون قسمت گفتم که باید توجه بکنید توی بحث همبستگی ها، چون ممکنه که 3-4 تا معامله 3% بزنید با هم همبسته باشن، فکر کنید دارید چه کار درستی هم انجام میدید، 3-4 تا 3% زدید، ولی چون اینا همبستگیشون زیاده، وقتی که یکیشون ضرر بشه همه اونای دیگه هم ضرر شده و شما به جای 3% مثلا 12% ضرر کردید و دیگه برگشت به نقطه اول بسیار بسیار سخت‌تر شده. اما تاکید میکنم که بقیه مبحث رو حتما پیگیری کنید از طریق بحث ویدئوهایی که توی کابین هست. میرم سراغ اون سوالی که خیلی از دوستان داشتن. خیلی از دوستان توی بحث محاسبات پیپ و بعد محاسبات حد ضرر و بعد محاسبات میزان حجم معامله یا لاتیجی که میخوان وارد معامله بشن ایراد داشتن. حتی برای من فرستادن تعداد بیشماری از افراد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ارزش هر پیپ در هر لات توی هر نماد متفاوت. مثلا الان نمادهای وینزور خیلی زیاد شده، انواع و اقسام از نفت و شاخص و خدمت عرضم سهام‌های مختلف و طلا و ارزها و اینا، و هر کدوم ارزش پیپش تو هر لات با اون یکی فرق میکنه. وقتی میخوایم بیاین حساب کتاب بکنیم تو بحث مدیریت سرمایه، من دیدم حتی افرادی که خیلی هم سابقه هم دارن باز دوباره گیج میشن توی این موضوع و میان سوال میکنن مثلا من میخوام الان داو جونز رو معامله کنم ولی نمیتونم ارزش هر پیپشو تو هر لات بفهمم باید کجا به دست بیارم و چه جوری حساب بکنم. برای همین من میخوام که با چند تا مثال و اینها نشون بدم که شما اول ارزش هر پیپ در هر لات رو چجوری حساب بکنید و بعد چجوری بیاید و ببینید که با توجه به حد ضرری که دارید چند لات باید وارد
معامله بشید یا چه درصدی از لات رو باید وارد معامله بشید که اون مقدار ریسک مد نظر شما اعمال بشه. بریم مثال ببینیم این نکته مهم رو یاد بگیریم. مثلا الان وقتی که همون یورو یو اس دی رو ما نگاه میکنیم، وقتی که شما نیو اوردر رو میزنید نوشته 100,000 یورو. یعنی چی؟ یعنی لات استانداردش اینجا متفاوت میشه، ممکنه متفاوت بشه، ولی باید ببینیم که به چه شکله، آیا متفاوت میشه یا نه. من یه بای یا سل اینجا به عنوان مثال میزنم روی چقدر؟ روی حجم یه لات. یه بای بزنیم. خب همینطور که میبینید الان من اگر که این معامله رو ببندم، برای من نشون خواهد داد که حجم بر اساس چه حجمی، بر اساس چه مقدار تغییر قیمتی، چه مقدار سود و زیانی اینجا برای من ایجاد کرده. پس یه مقداری صبر میکنم که این یه عددی بشه بالای 10 یا حالا پایین 10 و من این رو ببندمش. تا این میاد این اتفاق براش بیفته، من یه دونه دیگرم باز کنم، مثلا داو جونز رو باز کنم، یه معامله براش که این رو حالا بای یا سل اصلا مهم نیست، هر کدوم خواستیم میزنیم. خب همونطور که میبینید الان معامله اول من که یورو یو اس دی بود رسید به حدود 15 16 و من این رو میبندم. میرم توی اکانت هیستوری، میخوام ببینم که بر چه اساسی این لات استانداردش رو حساب کنم. خب این 1,13,778 این هم هست قیمت ورود منه. 1,13,776 هم قیمتیه که من از این معامله خارج شدم و البته عدد بعدش هم مهمه چون اینجا ما عدد 17 رو داریم و معامله‌مون هم یه لاتی بوده. خب من این دوتا عدد از هم کم و زیاد بکنم. 1,13,784 منهای 1,13,760. خب میبینید که عددی که برای من ایجاد شده 17 تیک هست، 1.7 پیپ هست و عددی هم که اینجا برای من سود و زیان ایجاد شده 17 هست. این خودش نشون میده که اون عدد هر یک پیپ در هر یک لات همون $10 معنی میده. پس هر یک پیپ توی هر یک لات $10 معنی میده. چون الان 1.7 پیپه، یه لات هم معامله داشتم و شده 17 تا. پس الان به من ثابت شد که این عدد همون در هر یک پیپ یک 10 لات، در هر یک لات $10 معنی میده. این به این شکل مثال خوبی شد. حالا این رو میتونید برای بقیه موارد هم به همین شکل ببینید که به چه شکله و جواب سوالتون رو بگیرید. یه حساب دمو کافیه داشته باشید و به صورت دمو معامله رو باز بکنید و جواب سوالتون رو بگیرید. این یه راهشه. حالا که من این راهو برای مثلا فرض بکنید این نماد US30 یا همون داو جونز هم میرم، الان میبندم این معامله رو، میرم توی حالت اکانت هیستوریم ببینم چه اتفاقی افتاده. خب میبینید که 34,871 عدداشو بزنم، 34,871 منهای 34,911. همینطور که میبینید خورده هم داشت که من حال خوردهش رو نزدم ولی خوردهش هم بزنم خوبه که همش مشخص بشه. 34,911 ممیز 80 منهای 34,871 ممیز 20 که همینطور که میبینید 40/6. چند لات معامله کردم؟ یک لات. سود و زیانم هم 40/6 شد. این یعنی چی؟ یعنی در یک لات معامله یک پیپ ارزشش $1 نه $10. پس وقتی میاد سراغ نماد داو جونز میبینید که یک پیپ معادل $1 در هر لات. حالا از کجا قبلش میشد اینو بفهمیم؟ اگر برید داخل اسپسیفیکیشن اون ابزار یا اون سیمبلزی که دارید میبینید که بله توی کانترکت سایزش نوشته 1. این 1 یعنی چی؟ این 1 یعنی یه دونه از داو جونز ها در هر یه لات خریداری میشه. یعنی اگر که ما داو جونز رو اینجا نگاه بکنیم که 34,913 هست، وقتی که شما دکمه یه لات رو برای یه بای میزنید این میاد $34,918 برای شما
خریداری میکنه. پس هر $1 که اینجا بالا و پایین میشه برای شما تو سودتون هم $1 بالا و پایین میشه و به همین راحتی بابت هر یه پیپی که داره بالا و پایین میشه $1 براتون عدد داره جابجا میشه. پس اینجا وقتی که حد ضرر قرار میدید میبینید مثلا فرض کنید 10 پیپ شد یا 20 پیپ شد توی یه لات، میدونید که این به این معناست که اگه یه لات بزنید این به اندازه 10 پیپ یا 20 پیپی که $10 یا $20 معادل اون پیپ داره جابجا میشه و به راحتی محاسبه میشه. این کار رو براتون همه جا راحت میکنه. دوستان گفتن اندیکاتوری هم توی نوشتن اندیکاتوری هم برای این کار هست. بله اندیکاتوری هم برای این کار هست. من میخواستم دیگه روش قطعی و راحت این کار رو بهتون یاد بدم که هر آنچه جلوی شما گذاشتن بدون هیچ اندیکاتوری میتونید استفاده بکنید و مشکلی هم نداره و هر کدوم با یه دونه حساب دمو این کارو میکنید یا میرید که اسپسیفیکیشن رو میخونید و حدس میزنید که به چه شکل هست. حالا مثلا برای نفت هم من بهتون نشون بدم. خب همینطور که من اگه برم تو اسپسیفیکیشن نفت میگه که 1000 کانترکت سایزش 1000. این یعنی چی؟ یعنی وقتی که شما یه معامله نفت بخواید بزنید دارید 1000 بشکه خریداری میکنید. این یعنی $91,640 داری خریداری میکنید. پس این عدد آخر که پیپ هر چی که جابجا بشه $10 توی یه لات براتون تغییر میکنه. چون شما وقتی یه لات خریداری بکنید 91,000 بشکه باشه، همینجا بدون اینکه حتی کاری انجام بدید معلومه که این عدد آخر که عدد پیپه وقتی یه دونه جابجا میشه $10 تو حساب شما جابجا میشه. مثالش رو ببینید. نیو اوردر، من یه لات رو سل میزنم و بعد میرم نگاه میکنم که ببینم که این یه لات هم رو میبندم. این یه لات هم رو که ببندم میبینید 91,71 91,65 این دوتا رو از هم کم میکنم منهای 91,65 میبینید در اومد چقدر؟ 6 دهم. 6 دهم یعنی که 6 دهم پیپ که اینجا 6 پیپ 6 دهم در اومده دیگه. عدد پیپ هم عدد دوم بعد اشاره. 6 پیپ که جابجا شده $60 شده. یعنی هر پیپ $10 تغییر کرده. هر پیپ $10 برای من تغییر ایجاد کرده چون عدد دوم بعد اشار توی نفت پیپ هست و این اتفاق افتاده. من فکر کنم دیگه الان دیگه این سوالی که بله 6 صدمه گفتم 6 دهم ببخشید 6 صدم درست 6 صدم بود. اگه گفتم 6 دهم که عذر میخوام. 6 صدم عدد دوم بعد اشار که صدم هست پیپ هست و هر یک عددی که اینجا به جا شده اینجا توی سود و زیان می‌بینید که $10 برای شما فرق کرده. دقیقاً. خب با این کار دیگه ما الان میدونیم که توی هر نمادی رو میتونیم پیدا بکنیم که ارزش هر پیپش چند $. میشه در یک لات. وقتی اینو داشته باشیم دیگه برای ما حالا کار ساده است. چرا کار ساده است؟ به خاطر اینکه ما درصد مد نظرمون رو انتخاب میکنیم، بالانسمون رو هم که داریم، حد ضرر هم که داریم. از این سه تا میتونیم مقدار حجم معامله رو به دست بیاریم. مثلا تو همین مثال که میبینید من قراره که 3% زیان بیشتر نکنم. برنامه‌م اینه که بیشتر 3% زیان نکنم. $1000 هم پول دارم تو حسابم الان. بالانسم $1000 در حال حاضر. 3% $1000 میشه $30. یعنی من میخوام توی این معامله‌ای که دارم انجام میدم $30 بیشتر ضرر نکنم. حد ضرری که از تو معامله پیدا کردم در اومده 60 پیپ. میخوام یه جوری بکنم که این 60 پیپ با اون $30 یه رابطه‌ای پیدا بکنه که من این 60 پیپ معادل بشه با اون $30. نمادم هست یورو به CAD. خب برم داخل چیز وینزور ببینم الان یورو به CAD چنده. الان یورو به CAD هست 7.36. اون موقع بوده چند؟ 7.69. این واقعی که این جزوه داشته نوشته می شده 7.69 بوده ولی الان 7.36. یعنی چی؟
یعنی اگر که من 60 پیپ ضرر بکنم و ارزش هر پیپ تو هر لات باشه 7.36، یعنی با این 60 پیپ من 441 دلار ضرر کردم. پس نباید برم یه لات معامله باز کنم. اگه یه لات معامله باز کنم با این حد ضرر، معادل 441 دلار ضرر کردم. پس چیکار کنم که این اتفاق نیفته؟ باید نسبت تناسب ببندم، بگم 30 دلار 30 دلار میخوام ضرر کنم، توی چقدر لات این اتفاق میفته و اگه 441 دلار توی یه لات اتفاق بیفته. نسبت تناسبیه که قطعا همتون توی دبیرستان و اینها خوندید به چه شکله. پس باید 30 رو تقسیم کنید بر 441 و عدد لات به دست میاد. 30 تقسیم بر 441 به شما میگه که شما میتونید حدود 6 صدم لات معامله کنید، یعنی 6 تا مینی لات رو شما 6 تا مایکرو لات رو میتونید شما معامله بکنید. به همیشه 6 صدم لات از اینکه ما 30 دلار رو بخوایم که بیشتر ضرر نکنیم، 6 صدم لات باید معامله بکنیم تا 30 دلار بیشتر این 60 پیپ باعث ضرر ما نشود. به این شکل میشونید که این رو حساب بکنید. حالا ساده ترش وقتیه که معادل دلاریش همون 10 تا 10 تایی باشه، یعنی هر پیپش یه 10 در هر لات 10 دلار باشه، یا هر پیپ در هر لات مثل داو جونز 1 دلار باشه. در اونجا فرمولش ساده تره. مثلا اینجا الان میگید که من 1% میخوام ضرر کنم، بیشتر نمیخوام، 10,000 تا پول دارم، پس قاعدتا بیشتر 100 دلار نمیخوام ضرر کنم، حد ضررم هم 100 پیپه. یعنی اگر که چون معادل 10 دلارم هست، هر یک لات در یک لات من معادل 10 دلاره، توی 100 پیپ قاعدتا من اگر که کامل با یک لات وارد بشم 1000 دلار ضرر میکنم. پس باید با 1/10 لات وارد بشم تا 100 دلار بیشتر ضرر نکنم. اینها رو با مثال و توضیح و به خوبی و خوشگلی توی بحث مدیریت سرمایه با چند تا مثال و توضیح بهتر درسشو دادم و نمیخوام که اینجا الان بیشتر از این روش تکرار بکنم. اونجا ببینید. ضمن اینکه یه نرم افزارم براتون ساختم که بخش مدیریت سرمایه داره، همه اینا رو الان اینجا بهتون نشون میدم که چجوری میتونید پر کنید. همون عدد 1000 رو در نظر بگیرید با درصد ریسک 3% و ارزش هر پیپ چقدر بود؟ 7.36، درسته؟ توی اون مثال اول حد ضرری که میخواستیم چقدر بود؟ 60. ببینید بهتون چی گفت؟ گفت میتونید که 6 میکرولات یا 6 صدم لات وارد بشید در معامله. دیگه این محاسبات خود این جدول براتون انجام میده. 1000 بالانسمون بود، 3% ریسک، ارزش هر پیپ 7.36، حد ضرر 60 و بهتون اینجا حجم معامله رو به درستی و دقت داده و میتونید ازش استفاده بکنید. پس همه چیز الان براتون واضحه و این جدول هم در اختیارتونه، میذارید عددا رو توش. حالا اگه کسی میگه من بالانسم مثلا فرض کنید 2000 تاست، میخوام 2% ریسک کنم، ارزش هر پیپ هم در اومده 1، مثلا داو جونزه و حد ضرری هم که به دست آوردم 150، میگه میتونید 2/10 لات وارد معامله بشید و نهایتا چقدر ضرر خواهید کرد در اینجا؟ اگه 2/10 وارد بشید 40 دلار. 2% 2000 تا 40 دلار ضرر خواهید کرد. با همین جدول به راحتی اتفاق افتاد. همه داستان اینجاست که شما بدونید ارزش هر بیپ در هر لات چقدره و حد ضررتون رو هم که از کجا به دست میارید؟ از داخل معامله و اون تحلیلی که دارید انجام میدید حد ضررتون به دست بیاد. بریم یه مثال زنده ببینیم راجبش. خب من الان همینجا یه دونه یورو جی بی پی دیدم دیگه، درسته؟ فرض کنید اینجا الان من این یورو جی پی رو دیدم و سیگنال از بالا اومدم پایین، به این نتیجه رسیدم که میخوام سیگنال سل بگیرم، دنبال موقعیت سل هستم، رسیدم به H1
و یک منطقه عرضه و تقاضای خیلی خوبی رو به دست آوردم، خیلی مهمی رو، و حالا میخوام ببینم اگر این شکست چقدر بشکنه وارد بشم و بعد کجا سیگنال میگیرم، کجا وارد میشم و بعد پندینگ اوردرم بذارم و برم اصلا از خونه بیرون یا برم بخوابم. همه این کار رو میخوام تو همین مثال انجام بدم و ببینیم چه حجمی رو هم باید در نظر بگیریم توی این معامله. خب اول این که ما ببینیم که اگر چقدر از این رد کنه قابل قبوله. از چه ابزاری باید استفاده کنیم؟ ATR. از ابزار ATR ما استفاده میکنیم برای اینکه بدونیم که چه شمعی رو باید در نظر بگیریم برای اینکه عبورش قابل قبول باشه. من روی ATR هم چی باید بندازم؟ میانگین. پس یه میانگین روی ATR هم میندازم که به این شکل هست و میبینید که تقریبا میانگین من عددش با خود ATR هم یکی در اومد، 9 پیپ در اومد. یعنی توی این نماد حدود 9 تا 10 پیپ اگر که عددش قرار بگیره میتونه عدد قابل قبولی باشه. الان عدد من اینجا هست 8345. حالا من به خاطر اینکه میخوام پندینگ اوردر بذارم این رو یه مقداری بیشتر در نظر میگیرم که اگر سایه خاصی اینجا ایجاد شد مثل اینجاها، این سایه هم پوشش داده بشه. به این 9 پیپ 3 پیپ هم به خاطر سایه اضافه میکنم و میگم 8345 تا بیاد پایین 8332 رو قرار میدم اینجا به عنوان نقطه پندینگ ورود خودم. یعنی اگه قیمت به این مقدار رسید برای من پندینگ سل استاپ من فعال بشه. سل استاپ و سل لیمیت و بای استاپ و بال لیمیت رو که حتما بلدید. اگر بلد نیستید باید همون 2-3 تا ویدئوی اول رو ببینید که توش توضیحاتش هست، یا فکر میکنم شاید توی ویدئوهای پندینگ گفته باشم. در صورت ویدئوهای من کامل حتما باید ببینید، اون 44-45 تا ویدئویی که توی کابین قرار داده شده، تا اگر آشنا نیستید با اینا آشنا بشید. سل استاپ هم اینجا قرار میدم. حالا میخوام حد ضرر بذارم. حد ضرر کجا میذارم؟ جایی میذارم که علت ورود من به معامله از بین رفته باشه. کجا میشه؟ این که بیاد و این محدوده رو با اعتبار به بالا بشکنه. یعنی این که بیاد و مثلا اگه اینجا حرکت کرد از روی این محدوده به سمت بالا برگرده. چقدر به بالا برگرده؟ همون 12 پیپی که اینجا در نظر داشتم و میتونم چیکار کنم؟ از این خط بالایی که 8348 هست 12 تا برم بالا میشه 8360. اینو جلسات قبل راجبش صحبت کردیم، من دیگه وقتتون رو و توضیحات بیشتر نمیگیرم. حالا برای اینکه اینو بهینه‌اش کنم از چه ابزاری باید استفاده کنم؟ ببینیم ما داریم 0 تا 100 یه معامله رو انجام میدیم و وارد میخوایم بشیم و براش همه کاری انجام داریم میدیم و میخوایم تا سراغ مدیریت سرمایه و همه چیش هم بریم. پس بعد از ابزار پیوت پوینت محاسباتی، پیوت پوینت نورانی وینزور استفاده بکنیم و تیکش رو حتما بزنید. اینجا عددش برام بنویسید، عددش باید چند باشه چون تو اچوانیم. یه نفر از دوستانم بنویس. بله همه دیگه کافیه. یه 10 نفری همه با هم نوشتید. معلومه این 10 نفر خیلی خوب درس رو گوش کردن. شیفت مینتش رو چند بزنم؟ باز یه نفرم بنویسه بسته. شیفت مینت بله 120. هیستوریکال دیتا بذارم یا نذارم؟ 0 باشه 1 باشه؟ بله نباید بذارم 0 باشه. این هم میکنمش فالس و تمام. اینجا میبینی به به یه دونه پیوت پوینت مید لاین هم هست. اینجا قرار گرفته این مید لاین و خیلی نزدیک به این و بهتره که من فعلا امروز اینو ببرم بالا این مید لاین. ممکنه فردا این مید لاین جای دیگه باشه ها، حتی هفتگیه، این ممکنه هفته دیگه این مید لاین جای دیگه باشه. کار ما که فکر نمی‌کنم معامله مثلا به هفته دیگه بکشه، ولی اگه هفته دیگه شد این مید لاینه ممکنه جاش عوض بشه و من میتونم اون موقع عوض بکنم. حدود 2-3 پیپ 4 پیپ بالای این مید لاینه قرار بدم کافیه
حد ضررم رو که اگه یه وقت اومد قیمت به این میدلاین رسید و برگشت دیگه دلم نسوزه، یادم باشه که این میدلاین رو اینجا دارم. خب همینطور که می‌بینی الان من حد ضررم مشخص شد، نقطه ورودم مشخص شد، نقطه خروج در سودم بعداً مشخص میکنم. حالا چون الان تو بحثم نیست نمیرم سراغش، ما جلسه بعدیه این موضوع، ما فکر کنم یا جلسه بعد یا جلسه بعدتر میریم سراغ بحث خروج. هم نرسیدیم به بخش خروج در سود، اینجا هست. بعد که این مباحث کامل تموم بشه میریم سراغ خروج در سود. الان فعلا نیست تو بحثمون، هرچند که قبلا آموزشاشو دادم، میتونید مراجعه کنید ببینید آموزشای همه این مطالب رو توی کابین. اینجا میبینید که من حد ضرر و نقطه ورودم مشخص. نقطه ورودم هست 83.32، نقطه خروجم هست 83.65. اختلاف این دوتا چند میشه؟ 33. 33 پیپ اختلاف دارن در نماد یورو به جی بی پی. همین الان دیدیم که ارزش هر پیپ یورو هم 12.6 بود تقریبا، درسته؟ 12.67. پس این 32 پیپی که داره، این 33 پیپی که اینجا اتفاق میفته، ارزشش هر کدوم تو هر لات چقدره؟ 12.67. یعنی 32 تا ضرب در 12.33 تا 33 تا ضرب در 12.67. یعنی اگه یه نفر یه پیپ وارد بشه 418 دلار ضرر میکنه. 418 دلار ضرر میکنه وارد این معامله بشه با یه پیپ. پس حالا ببینم تو حسابم چقدره. مثلا تو حسابم الان بالانسم حدود 50,000 دلاره. مثال دیگه، حالا من بالانسم 50,000 دلار. اینو میخوام بیشتر 1% نمیخوام بیشتر ضرر کنم. اصلا چون پولم زیاده میخوام 0.5% ضرر کنم. 0.5%شو میخوام ضرر کنم. شدنیه. چون پولم هم زیاد نمیخوام ریسک زیاد بکنم. 49,958 تقسیم بر 100 میشه 249. یعنی من اگر 0.5% ضرر بکنم روی این پول زیاد 50,000 تایی میشه 250. یعنی با 0.5% ضرر من 250 تا ضرر دارم. عذر میخوام. بریم حالا بذاریمش هم تو جدول. یعنی حدوداً چقدر میشه؟ چقدر پول دارم؟ 50,000. بگید 49,980. چقدر میخوام ریسک کنم؟ 0.5%. ارزش هر پیپ در هر لات چقدر شد؟ 12.76. حد ضررم چقدره؟ 33 تا. این به من میگه که حدوداً 6 دهم من حق دارم 6 تا مینی لات، 6 دهم لات میتونم وارد معامله بشم و نهایتاً 250 دلار برای من ضرر خواهد داشت روی پولی که توی حسابم دارم. پس میزان حجمم به همین شکل از روی حد ضررم و از روی بالانسم و میزان ریسکی که مد نظر دارم به دست اومد. حالا میخوام اینو بذارمش. هیچ اشکال هم نداره این حرکت کرده، هنوز اصلا به نقطه ورود ما نرسیده. ما میخوایم پندینگ اوردر قرار بدیم. پس میرم توی یورو به جی بی پی، اینو بازش کنم، یورو به جی بی پی، نیو اوردر رو انتخاب میکنم. اول حجمم رو وارد میکنم که در اومد 6 دهم. استاپ لاس هم رو میذارم اینجا 83,656. آن قرار شد پندینگ اوردر باشه، درسته؟ چی میخوام؟ سل استاپ. تو چه قیمتی؟ استاپ لاس هم 83,656. آخ من چرا این اومده؟ چرا طلا اومده بود؟ شاید این نمادا قابل معامله نیست. بله نماده چون حساب پرایمه، نمادو باید از حالت چی بیارم؟ از حالت اونایی که ادساین داره بعدش، به خاطر همین بود به این شکل. خب الان اینجا 6 دهم لات دارم یورو به جی بی پی. اینو باید بزنم 0.83,656. حد ضررمه. پندینگ اوردر میخوام باشه روی سل استاپ و چه قیمتی؟ 83. ببین دارم میره به سمت
تحلیلی که ما داشتیم حرکت کرده و داره میشکنه، ولی ما تا وقتی که کامل نشکنه، اگر پای معامله اید، این نکته توجه بکنید، اگه پای نمودارید پندینگ اوردر قرار ندید. پندینگ اوردر مال وقتیه که میخوای پای معامله نباشید، ولی خب من عمدن گذاشتم که این بخشم توضیحشو داده باشم بهتون. خب پس وقتی پای معامله اید باید وایسید این بشکنه، بسته بشه شم و رو شم بعدی شما معامله رو انجام بدید. 83 320 همه یه دور چک میکنم. این حد زدم، حد سودم هم که فعلا قرار ندادم، ولی بعداً بر اساس تحلیل قرار میدم. پلیس رو میزنم و همینطور که میبینید اینجا براتون، اگه من اینو بردارم میبینید که روی این نیست قاعدتا دیگه، چون این مال اینو من باید به این شکل بکشم اینجا که نمودار ادساین دارش رو ببینید. بعد ببینید اینجا الان نقطه پندینگ منه، سل استاپ منه داره نشون میده، اینجا استاپ لاس منه قرار داده شده. این هم اون محدوده هست که مد نظرم بود که حالا میتونید نگهش دارید برای خودتون برای بحث تحلیل، و در نهایت حد سود رو هم قرار میدید و موضوع اینجا به این شکل کامل میشه و بعد میتونید معامله این نمودار رو ببندید و برید استراحت بکنید یا برید بیرون. ولی بهترین راه اینه که شما صبر بکنید، پندینگ نذارید. اگر میتونید وایسید این شم با اون فاصله مناسب، با اون بدنه مناسب زیر این سطح بشه و شم بعدی شروع بشه، یا اینکه در 5% پایانی، یعنی 3 دقیقه پایانی این کار رو میتونید انجام بدید. یکی از دوستان گفتن اسپرد رو نباید اضافه کنیم، من کردم دیگه، 3 تا زیادی هم کردم، 3 پیپ اسپرد زدم، ولی اصلا 3 پیپ نیست اسپردش خیلی کمتره، در حد 1 پیپ مثلا 2 پیپ اسپرد داره و شاید اصلا زیاد هم زدم اسپرد رو، یعنی اسپرد رو در نظر داشتم. خب این بحثمون اینجا تمام شد. جلسات بعد میریم سراغ نکات بعدی. بحث همبستگی و مدیریت سرمایه بود که من فکر میکنم که خیلی از اون حفره‌های ذهنی دوستان برطرف شد با این مثال هایی که توی بازار زدیم و شرایطی که دیدیم. من خودم راضی بودم از جلسه امروز، امیدوارم شما هم راضی بوده باشید.